روزگاری که نیروی هوایی سلطنتی ایران قدرتمندترین نیروی هوایی خاورمیانه بود، بزرگترین ناوگان F-14 تامکت پس از آمریکا، بزرگترین ناوگان F-4 پس از آمریکا و انگلیس، بزرگترین ناوگان F-5 تایگر پس از آمریکا، تنها دارنده آواکس، بزرگترین خریدار F-16 در خاورمیانه که متاسفانه پیش از تحویل کنسل شد. هواپیمایی که جان صدها ایرانی در جنگ با عراق را نجات داد و همچنین در طول جنگ موجب برتری هوایی ایران بود. در دهه 70 میلادی ایالات متحده آمریکا بر روی یک پروژه سری ساخت هواپیمای جنگنده فوق پیشرفته رهگیری کار می‌کرد که بعدها F-14 تامکت نامگذاری شد. بدون شک دیگر کسی نیست که کوچکترین سررشته ای از علم هوانوردی داشته باشه اما هواپیمای افسانه‌ای F-14 تامکت را نشناسد. F-14 تامکت هواپیمای جنگنده دو موتوره، مافوق صوتی، دو سرنشین و مجهز به سیستم بال متحرک است. هدف از ساخت این هواپیما برتری مطلق هوایی ایالات متحده بر شوروی برای یک دهه آینده بود. در 21 دسامبر سال 1970 اولین پرواز آزمایشی F-14 انجام شد. در همان زمان محمد رضا شاه پهلوی از این پروژه خبردار شد و در سفری که به آمریکا داشت به بهانه پروازهای جاسوسی شوروی در خاک ایران برای خرید این هواپیمای فوق پیشرفته با دولت آمریکا وارد مذاکره شد. از آنجا که F-14 تامکت یک هواپیمای فوق پیشرفته استراتژیک سری بود، فروش آن هم به کشورهای دیگر به راحتی ممکن نبود و حتما نیاز به مجوز از سوی کنگره آمریکا داشت. پس از این مذاکرات دولت آمریکا فروش آنها را به ایران به مجوز کنگره داد. از آنجا که طبق قوانین از ایالات متحده فروش تسلیحات استراتژیک به سایر کشورها کلاً ممنوع است، مانند F-22 در زمان حال کنگره آمریکا به شدت با فروش آن به ایران مخالفت کرد. و تلاش محمد رضا شاه پهلوی برای خرید F-14 تامکت ناکام ماند. تاریخ تأسیس نیروی هوایی در ایران سال 1303 معادل سال 1924 میلادی به دستور رضا شاه بود. اولین گروه از خلبانان این نیرو در 6 اسفند سال 1303 آموزش دیده و آماده عملیات شدند. خلبانان این نیرو همراه با خلبانان نیروی هوایی اسرائیل تنها خلبانان خاورمیانه بودند که در دوره‌های آموزشی خلبانی در ایالات متحده را گذرانده بودند. نیروی هوایی شاهنشاهی ایران در سالهای پایانی حکومت پهلوی بزرگترین نیروی هوایی غرب آسیا بود. در دوران اوج F-14 تامکت تعداد 712 فروند از این هواپیما تولید شد. پس از 3 دهه خدمت F-14 در سال 2006 بازنشسته شد. اما این جت جنگنده نمادین همچنان به اندازه زمانی که در خدمت ارتش آمریکا بود مورد توجه است. جدا از طراحی آیرودینامیک، سرعت بالا و موشک دوربرد فونیکس، پیشرانه F-14 یکی از جالب توجه ترین ویژگی های این جنگنده بود. از زمان معرفی پیشرانه F-14 چند بروز رسانی ارتقا را تجربه کرد. چند سال پیش از شکست ایران برای خرید تامکت، در حین فرایند طراحی و ساخت تامکت رفته رفته مشکلات خودنمایی کردند و در شرایطی که کمپانی گرومن سازنده F-14 دچار مشکلات مالی شدید شد و در آستانه ورشکستگی قرار گرفته بود، اردشیر زاهدی سفیر شاهنشاه در آمریکا با شتاب و سراسیمه به تهران بازگشت. به دیدار شاه در دفتر کار او در کاخ سعدآباد رفت و او را در جریان موضوع قرار داد. محمد رضا شاه پهلوی موقعیت را مناسب دید و به سرعت یک گروه نظامی سیاسی را به آمریکا فرستاد. فرمانده نیروی هوایی وقت ارتش بود طوفانیان، مسئول خریدهای نظامی ارتش شاهنشاهی ایران، به همراه یک گروه نظامی به محل کارخانه F-14 رفتند و گروه سیاسی به سرپرستی سفیر ایران در آمریکا در واشنگتن مستقر شدند. شاه همزمان چند مصاحبه خبری در تهران را برگزار کرد و با تهدید افزایش دادن قیمت نفت به طور غیر مستقیم دولت و کنگره آمریکا را تحت فشار گذاشت.
بعد از یک مبارزه سخت و طولانی با دولت آمریکا و کنگره، سرانجام شاه موفق شد با دادن یک وام چند میلیارد دلاری به شرکت گرومن توانست 80 فروند F-14 تامکت بخرد. البته که ایران در پرداخت این وام نه تنها هواپیماهای مورد نیاز خود را خریداری کرد، بلکه سهامداری که از بزرگترین و پیشرفته‌ترین کمپانی‌های تولیدکننده سلاح‌های مدرن گرومن شد. این همان پول‌هایی است که بخشی از آن پس از برجام توسط جمهوری اسلامی دریافت و به حزب الله لبنان اهدا گردید. F-14 تانکت‌های ایرانی در طول جنگ 8 ساله 160 پیروزی هوایی به دست آوردند. دوربردترین شکار هوایی جهان توسط تامکت ایرانی و به وسیله موشک فونیکس و به خلبانی امیر اصلانی هدف قرار دادند. میراژ عراقی از فاصله 150 کیلومتری بی‌نظیرترین شکار هوایی جهان با سرنگونی 4 فروند میگ 23 عراقی در یک پرواز توسط تامکت و به وسیله تنها یک موشک فونیکس و به خلبانی سرگرد فرح آور که عراق 3 فروند را تایید کرده است. شکار 19 هواپیمایی عراق تنها در ماه اول جنگ، شکار 19 فروند میگ 23 از یک سوی تامکت در یک پرواز در ماه اول جنگ، شکار 3 میراژ F-1 عراقی در یک روز به وسیله تامکت. در 12 آذر ماه سال 1360 طبق برنامه کنونی، نیروی هوایی ناوگان 62 فروندی F-14 تامکت تا سال 2030 در خدمت باقی خواهد ماند. اگرچه در کشور ما هواپیمای F-14 در اختیار نیروی هوایی است، ولی وظیفه اصلی انجام مأموریت‌های رهگیری تعریف شده. در تابستان سال 1972 میلادی، ایران موافقت کرد که کل هزینه تحقیقات و تمام هزینه راه‌اندازی خط تولید هواپیما را به شرکت گرومن پرداخت کند. ایران سفارش خرید 714 موشک فونیکس را نیز به آمریکا داد که تا زمان انقلاب تعداد 284 فروند از آنها تحویل داده شده بود. بعد از انقلاب دولت آمریکا تحویل این موشک را لغو کرد. جنگنده های تحویل شده به ایران از شماره 6001 تا شماره 6079 سریال بندی شدند. پس از پایان جنگ ذخیره موشک های فونیکس F-14 تامکت به شدت کاهش یافتند و ایران با کمک روسیه موشک فکور را به کارگیری به جای فونیکس بر روی تامکت تولید کرد. نیروی هوایی شاهنشاهی در براندازی دودمان پهلوی که خود بنیانگذار نیروی هوایی بودند نقش قابل توجهی داشت. اعتراضات در پادگان‌های نیروی هوایی در دی ماه سال 1357 آغاز شد و در مطبوعات انعکاس داشت. محل تعدادی از همافران تغییر یافت و برخی به دلیل خیانت تبعید شدند. ژنرال هایزر که مدیر کمیته بحران بود می نویسد: خیلی بد به نظر می رسید که تمام این مشکلات و مسائل در نیروی هوایی داشت اتفاق می افتاد. درست در جایی که ما کمترین انتظار را داشتیم، زیرا آنها تحصیل کرده آمریکا بودند و نیز تحصیل کرده ترین بخش بودند. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودید. لطفا نظرات خودتون رو در مورد این ویدیو در قسمت کامنت ها به اشتراک بگذارید و برای حمایت کردن از ما کانال رو سابسکرایب کنید.